سلام عرض می‌کنم خدمت شما و بینندگان عزیزمون. میتونیم یه جنبندی داشته باشیم از موضوعاتی که گفتیم و برشمردیم در طول سال؟ بله، خب ما از فرهنگ رفتار شروع کردیم که اصولاً این بخش برنامه طلوع سه‌شنبه صبح هاست. بله. و اینکه در واقع رفتارهای کارآمد در فرهنگ کارآمد چه هستن و رفتارهای ناکارآمد چطور. بنابراین نیاز دیدیم یه خورده بریم به دوران کودکی و رفتارهای خانواده مبدأ، یعنی پدر و مادر یا جانشین روانیشون با اون بچه، و بنابراین رفتیم روی طیفی از عزت نفس و نبود اون، پدرسالاری و فردگرایی، مطلق نگری و در واقع حالا دیدگاه وجودگرایانه‌ای که مطلق گرایانه نگاه نمی‌کنه، صحبت‌هایی با هم کردیم و نهایتاً هفته پیش الگوی رفتار قاطع رو که چطور با تاکید بر من، احساساتم، نیازم و خواستم و آنچه که مشاهده کردم بدون قضاوت من وارد رابطه میشم تا با کمترین مقاومت بتونم احتمالاً بهترین انتقال پیام رو داشته باشم. درسته. خب برگردیم به همون بحث و موضوع امروز که رنجش زدایی هست. ما اگر بخوایم این کار رو درست انجام بدیم به طوری که نه شخصیت خودمون از نظر خودمون زیر سوال بره، نه از یه طرف توهینی کرده باشیم به طرف مقابل، وقتی که میخوایم رنجش زدایی بکنیم یعنی نسبت به طرف مقابل ما حسن نظر داریم اما اختلاف نظری داشتیم که باعث دلگیری شده. طبیعتا اگر حسن نظر اصلا نداشته باشیم که دیگه پیش نمیریم برای رنجش زدایی. حالا ما باید چه کار کنیم که یه وقت این پاپیش گذاشتن بعضی وقتا ممکنه به خاطر بی تجربگی یکی از طرفین بدتر خودش موجب دعوا بشه، میرن برای آشتی، دعواشون تشدید میشه. باید چه کار کنیم از نظر علمی که با نظریات علمی سازگار باشه؟ بله، خب واقعا در هر رابطه‌ای ممکنه رنجش به وجود بیاد و در واقع رنجش حاصل نیاز ناکام شده است. وقتی در درون من ناکامی به وجود میاد، قبلش نیازی داشتم و انتظاری و این انتظار من در اون رابطه چون برآورده نشده دچار اضطراب ارتباطی میشم و حالا این اضطراب رو با رنجش، خشم، نفرت، کینه، غم، اندوه، افسردگی، کنارگیری، تهاجم و هر آنچه که میتونه ناکارآمد باشه روشو میپوشونم. و واقعیت اینه که خب وقتی این کار رو میکنم در واقع دارم از نوعی از دفاع استفاده میکنم که بخوام در درون خودم اون عزت نفس خدشه‌دار بوده و نمایان شده و یا خدشه‌دار شده در اکنون و اینجا رو یه جوری در واقع ازش محافظت بکنم که خب اگر ما رنجش زدایی نکنیم و اون کارایی رو که گفتم بکنیم، اتفاقی که میفته این محافظتی است مریضگون و ناسالم. من چقدر میتونم با دیگران قهر بکنم و دست همه کنار بکشم و با نفرت و کینه یا کنترل و خشم و حالتهای پدرسالارانه با دیگران برخورد بکنم که این وسط بخوام از خودم محافظت کرده باشم. نهایتا تنها میشم و حالا ممکنه اون مکانیسم پیچیده تر نارسیسیسم و خودشیفتگی هم اضافه بر تنهایی من بشه و به این نتیجه برسم که در واقع این دیگران هستن که نمیتونن با من در ارتباط قرار بگیرن. پس چیزی که من تا الان استنباط کردم اینه که این رنجشی که پیش میاد که به هر حال به دلیل این هست ما انتظاری داریم از طرف مقابل و برآورده نشده پس رنجیدیم، به دو دلیل مهم ممکنه باشه. یکیش این که اصلا انتظارمون نابجا و نادرست بوده، حالا به دلیل خودشیفتگی یا دلایل دیگه. یکی این که انتظار ما درست بوده، طرف مقابل انتظار ما رو خوب برآورده نکرده. درسته استنباطم؟ بله، و در هر صورت اون لایه زیرینش اینه که من آنچه را که می‌خواستم به دست نیاورد. حالا باید چه کار کنیم در این شرایط؟ بله، خب وقتی می‌خوایم ما وارد موضوع رنجش زدایی بشیم نیاز داریم که بتونیم با الگوی رفتار قاطع، اون چیزی که جلسات پیش با هم صحبت کردیم با آقای اسماعیل زاده و امروز با شما، در واقع رفتار کرده باشیم. و این به اون معناست که من نمیتونم با قضاوت، پیش‌فرض، اینکه بخوام برم کسی رو ادب کنم، اینکه در مناقشات جنگی با کسی قرار بگیرم تا بخوام خودم رو ثابت کنم، وارد گفتگو بشم و اسمش هم بذارم رنجش زدایی. بنابراین اون نگاهی که اسمش رو هفته‌های پیش گذاشتیم دیدگاه گورخری و در واقع اون نگاهی است که در واقع از عدم مطلق گرایی برمیخیزه و اینکه خب آدم‌ها میتونند ویژگی‌های خوب و بد داشته باشن، نه مطلقاً هویت وجودیشون خوب یا بد باشه. با اون نگاه ما میخوایم وارد دنیای پدیدارشناسی فرد بشیم. بله، و منظور من از دنیای پدیدارشناسی phenomenological world میگن،
اینه که در واقع اون چطور فکر کرده که چنین رفتاری رو کرده و چه چیزی در درون ذهنش هست که حالا من از اون رنجیدم. از سوی دیگه در رنجش زدایی ما نیاز به گفتگو داریم، نه اینکه من تگوی خودم رو بخونم و برم. گاهی اوقات میبینیم توی خانواده ها یا روابط هر کسی تگویی میکنه و دیگه نمیشنوه که طرف مقابل چی میگه و به عبارت دیگه نمیخواد وارد دنیای شخصی اون یا دنیای پدیدارشناسی او، اینکه او چطور خودش دیگران و محیط رو داره تجربه میکنه، به چه احساسات و نتایجی دست پیدا میکنه و حالا چطور رفتار میکنه نزدیک کرده باشم خودم رو. بنابراین میخوام با نگاه شخصی خودم وارد رابطه بشم و رنجش زدایی کنم و در واقع با این ایده که او هم باید مثل من فکر بکنه و حالا چون نکرده که در این صورت هم رنجش زایی میشه و نه رنجش زدایی. درست. حالا برای اینکه سریعتر به این کار برسیم، البته مسئله روح و روان انسان مسئله بسیار پیچیده‌تر از این هستش که یک الگوریتمی براش خلق کنیم. اما آیا میشه نکاتی رو تجویز کرد که این کارها رو بکنید، این کارها رو نکنید؟ بله. پس در درجه اول من میگم که بیایم از الگوی رفتار قاطع استفاده کنیم. درست. با ضمیر من آنچه را که مشاهده کردم و دیدم و بنابراین بیان نیاز و احساس و خواستم و اینکه چه محدودیت هایی یا چه خواسته هایی در این رابطه از طرف من میتونه باشه. خب این رو ما میذاریم روش گفتگو، ولی برای این گفتگوی رنجش زدایانه ما نیاز داریم که در واقع یه چند تا نکته رو همونجور که شما فرمودید رعایت بکنیم و یکیش اینه که مهمترینش اینه که رنجشمون رو به خود اون فرد بگیم، با هم دیگه مستقیم صحبت کنیم. بگیم من از این بابت از تو دلخورم. ممکنه من از کسی رنجیده باشم بله و به خیلی ها بگم ولی به او نگم. درست. و در واقع اینجا بازی در میگیره که امیدوارم سال آینده راجع به صحبت بکنم که بازی ها چی هست، ولی موضوع اینه که من وقتی به فرد مقابل نمیگم گویی از نوعی از ضعف خودم میخوام محافظت کنم در وضعیت من خوب هستم و تو هم که اینجا نشستی خوبی و اونی که منو رنجونده ناخوبه و این در واقع بازی است به نام وحشتناک نیست و نه رنجش زدایی. خب حالا ممکنه که بشینیم که وقتی میگیم از تو دلخورم پس باید دلیل دلخوری من بگم، یعنی یک زخمی رو که ممکنه موقتا روش بسته شده باید دوباره باز کنیم. خود این باعث رنجش بیشتر ممکنه بشه. خب وقتی که با الگوی رفتار قاطع پیش بریم و این آنچه را که امروز خواهیم گفت رعایت کنیم احتمالش خیلی کمتره. از سوی دیگه بارها توی گفتگوهامون با هم گفتیم که در واقع آنچه که سرکوب میشه حل نمیشه. درست. هر چقدر فردی در محیط سرکوبگر بزرگ شه ناخودآگاهش پیچیده تر میشه و مکانیسم های دفاعی او هم. بنابراین صحبت نکردن راجع به آنچه که وجود داره نه به حل و فصل اون بلکه به سرکوب شدنش و نهایتاً رفتارهای پیچیده حاصل از مکانیسم های دفاعی ختم میشه که خود این موضوع در واقع رابطه و وضعیت روانی فرد رو خراب‌تر. منظور از محیط میتونه محیط خانواده یا محیط کار یا جامعه باشه دیگه. بله، درسته. بله. و اینها پیامدهای منفی به نوعیش این شیوه هستش که شما میفرمایید. توی گفتار احتمالاً با این دوست مخاطبمون که ازش دلگیریم چطور برخورد کنیم، چطور صحبت کنیم؟ یه خورده بعد روش عمیق شد اینکه من بشینم و واقعا به او گوش بکنم، نه اینکه بشنوم و دفاعیم و بخونم و برم و تگو باشم. اینکه سعی بکنم درک بکنم که او از چه زاویه‌ای دیدی با من رفتار کرده که حالا نیاز من ارضا نشده و من رنجیدم. بنابراین باید با خود او مطرح بکنم، ببینم که در درون او چه میگذره. پس در اولین فرصت به شرط اینکه بتونم احساساتم رو کنترل کنم و تکانشی و الگوی رفتار پرخاشگر رو نداشته باشم با او وارد رابطه میشم و میخوام که مطرح کنم که داستان در واقع چی است. اینقدر این نکات ظریفه که گاهی اوقات میگن با فردی که میخواین رنجش زدایی بکنید زاویه نشستنتون مثل زاویه نشستن اتاق درمان یا مشاوره باشه، یعنی 45 درجه. چون وقتی ما به هم ظلم میزنیم و کاملا روبروی هم هستیم، اگر من بخوام که اندکی شما رو نبینم مجبورم سرم رو تکون بدم. بنابراین این رابطه رو مختل میکنه تا اینکه بتونیم 45 درجه نسبت به هم نشسته باشیم. حالا اینها که زیر قضیه است، ولی نکته ظریفی بود. بله، وقتی میخوایم که رنجش زدایی کنیم میگه که خب بهتره که مقایسه انجام ندیم. ببینید من برمیگردم به جلسات قبل، مقایسه از روش‌های کنترل والدگونه است.
مقایسه میخواد به من بگه که من خوب نیستم و دیگری خوبه، بنابراین من که مقایسه شدم باید احساس حقارت کنم و به واسطه حقارت یا ترس خودم رو کنترل کنم. بنابراین رنجش زدایی نه شیوهی برای کنترل و ساکت نگه داشتن، بلکه شیوهی برای رشد و بالندگی است. اگر من بخوام حین رنجش زدایی فرد رو با دیگری مقایسه کنم، اتفاقی که میفته دست میذارم رو اون جایی که ممکنه از زمان کودکی او باش درگیر باشه و این ایجاد آزار حقارت. و بعد اینکه میگه وقتی داریم رنجش زدایی میکنیم، وقتی فهمیدیم طرف مقابلمون موضوع رو فهمیده، اجازه بدیم بقیه‌شو خودش بره. یک فیلم نام نویس خوب هنگام گره گشایی از گره هایی که گذاشته یه جایی رو اجازه میده که مخاطب خودش پیش بره و استدلال و در رنجش زدایی هم همینه. یعنی من نمیخوام جای طرف مقابل فکر کنم، به خرد و هوش طرف مقابلمون احترام بذاریم و به فردیتش. بله. آنچه که بسیار بسیار مطرحه، فردیت و خود بودن. برای اجازه میدم بقیه‌اش رو خودش پیش بره. و در ضمن میگه وقتی رنجش زدایی میکنید راجع به موضوعی صحبت کنید که فرد قادر به تغییرش باشه. یعنی من نمیتونم در یک رابطه‌ای بگم که تو چرا اینقدر برونگرایی، و برونگرایی خیلی اوقات جزء تریت حساب میشه و وضعیت‌های در واقع شخصیتی نسبتاً ثابت. یا اینکه بگم که یه فردی افسردگی داره و بعد درمان افسردگی بکنه و جون نداره تا دم یخچال بره غذا بخوره، بگم تو چرا نمیری ورزش بکنی و این زندگی شد برای ما درست کردی. اون نداره که در واقع خودش رو جمع و جور بکنه، اون اول باید بره به سمت تراپی و درمانی برای افسردگی. بنابراین رفتارهایی رو راجبش صحبت میکنیم که طرف مقابل بتونه اونا رو تغییر بده، یا از کمک‌های جانبی استفاده میکنیم. درسته. یه چیزی رو من میبینم، عذر میخوام که توی کلامتون اومدم، مثالشو اینطور میارم که توی سطح شهر ماشاءالله زیاد میبینیم، توی رانندگی اختلاف نظر و دلخوری زیاد پیش میاد به خاطر ویژگی‌های هم رانندگی ما ایرانی‌ها، هم به خاطر بافت شهری که اصلا گریز ناپذیره، باید اینجوری توش رانندگی کرد. به نظر من متاسفانه یعنی یه سری تخلفات اجتناب ناپذیره. فرضاً وقتی خیابون بسیار شلوغه، توی 2 یا 3 خط مجبورن 3 یا 4 ردیف ماشین بیستن که خودش تخلفه، ولی کار دیگه نمیشه کرد. ممکنه توی ترافیک‌های سنگین ممکنه که بسیار هر روز داریم می‌بینیم پیش میاد یکی جلوی یکی دیگه میگیره، یکی راه دیگری رو سد میاره، موجب دلخوری برخی دیگه میشه به خاطر این رفتار. خیلی انتظار زیادی ندارن، معمولاً به آدم این احساس دست میده که یکی از موقعیت من سوء استفاده کرد، حقی رو که من داشتم باید جلوتر میرفتم یکی دیگه گرفت. و جالبه بعضی وقتا خب با یه دست تکون دادن یا یک چراغ زدن یا یه چنین چیزی اون اعتراض خاموش میشه و برآورده میشه که ببخشید فرضاً من این کارو کردم. ولی بعضی وقتا بعضیا طوری عذرخواهی میکنن که خودش باز یه توهین مضاعفه. یعنی بابا تو لنگ یک ببخشید بودی، خب ببخشید حالا مثلا، این خودش اینو توهینه به نظرم. فکر میکنم توی لحنمون هم خیلی باید حواسمون جمع باشه که چطور داریم عذرخواهی میکنیم یا چطور داریم کوتاه میایم. ممکنه نتیجه منفی بده یا استنباط برعکس داشته باشه توسط مخاطبمون. درسته این؟ بله، اولا که 57% ارتباط مؤثر زبان بدن و 35% لحن صدا و چگونگی گفتار و 8%شون محتوای کلامه. اینکه چطور بیان میشه همه اینها به اون ریتم گفتگو و صحبت کردن بسیار ربط پیدا میکنه. از سوی دیگه من با کسی میخوام رنجش زدایی کنم که این ارتباط برای من درجه از اهمیت رو داره. حالا اینکه توی خیابون یک کسی جلوی من میپیچه و من عصبانی میشم، اینکه آیا از او عصبانی شدم یا از آزار حقارتی که در زمان کودکی نسبت به پدر یا نوع والد بر من تحمیل شده و احساس اجحاف نسبت به آنچه که در خانواده بودم با خواهر و برادرها و یا جابجایی اجحاف در جای دیگری از جامعه یا خانواده و غیره بر روی راننده طرف مقابلم، بعد به این دقت بکنیم. چون خیلی از اوقات اون چیزی که من به عنوان واقعیت دریافت میکنم که دریافت من از واقعیت با آنچه که واقعا داره رخ میده تناسبی نداره، چون مکانیسم های دفاعی ناخودآگاه ما بسیار میتونن قوی عمل کنن و هر چقدر من به سمت حالت های نوراتیک و عصبی پیش برم، مکانیسم ها پیچیده تره و دریافت من از واقعیت غیر واقعی تر. فکر میکنم اینم باید لحاظ کنیم که موقعی که میخوایم بریم رنجش زدایی بکنیم اعصاب داشته باشیم. درسته؟ بله. یعنی با عصبانیت اگر بریم احتمال خیلی زیاد به وضعیت خوبی نمیشه، مضاعفه. بنابراین من باید بتونم خودم رو در وضعیت بالغ نگه دارم،
الگوی رفتار قاطع رو حفظ بکنم. من با تمام این پیش‌فرض‌ها دارم میگم که تا اینجای قضیه الگوی رفتار قاطع رو ما داریم نگه می‌داریم و گفتگو می‌کنیم و حالا این گفتگو زمانی مقاومت رو کمتر می‌کنه که از این تکنیک‌ها یا نکات کوچولو استفاده بکنیم. پس این یک کلام قدیمی هست فکر میکنم از بزرگان، وقتی عصبانی هستین تصمیم نگیرید. این درسته، چون فکر میکنم این رنجش زدایی به هر حال یک ارتباط دیگه، دو سو داره. نیمی از یه قراری باید بذاریم با هم صحبت بکنیم. ممکنه من الان خیلی عصبانی باشم و طرف مقابل بخواد همین الان صحبت بکنیم یا برعکس. چنین مواقعی باید چه کار کنیم؟ باید اون به حساب گفتار رو باید رد بکنیم، بذاریم واسه وقتی که اعصابمون راحت‌تر، عصبانی نیستیم. خب من اینو در ضمن آنچه که خواهم گفت میگم، ولی اینجا در پاسخ به شما من با الگوی رفتار قاطع عمل میکنم و میگم که الان چون احساس عصبانیت میکنم یا نمیتونم درست صحبت کنم و این رابطه برام مهمه و گمان میکنم اگر حرف بزنیم من خرابش میکنم، ازت میخوام که برای مثال 2 ساعت بعد یا فردا اگر زمانی داری به من بگی که خودم بیام با هم صحبت کنیم، چون نمیخوام که این رنجش باقی بمونه. درست، خیلی جالبه. خب بله، ادامه میدم و اینطور که در واقع وقتی میخوایم رنجش زدایی کنیم میگه در هر زمان یک مورد رو بیان کنید. واقعیت اینه که وقتی انتقادی از من میشه و اگر این انتقاد در حالت درستی باشه و من شرایط پذیرنده میپذیرم. اگر بشه 2 انتقاد ممکنه کم کم برم تو قالب مقاومت. اگر بشه 3 تا ممکنه مقاومت بیشتر شه و من نشنوم و دفاعیم رو تنظیم کنم هنگامی که داره با من صحبت میشه و اگر بیشتر ممکنه که جنگ در بگیره. بنابراین ما میخوایم گفتگو کنیم، نه تکگویی جهت کنترل و در واقع له کردن طرف مقابل. پس جوری نگاه بکنیم که بتونیم اثر بذاریم. در عین حال وقتی که رجوع بکنیم به در واقع داستان و از هوشمندانه در واقع برخورد بکنیم، ببینیم که خیلی اوقات آنچه چیزهایی که ما به عنوان رنجش بیان میکنیم، آنچه که میگوییم علائم یک موضوع اصلیه. بنابراین به سبب شناسی موضوع بپردازیم در رنجش زدایی. دلیلش شاید جای دیگه ای باشه. بله، مثل اینکه من بگم که تو چرا با من بیرون نمیای، چرا زمان نمیذاری، حالا چرا اصلا خود چرا گفت داره، با هم مسافرت نمیریم و چرا که تولد من یادت رفت و من این همه از تو رنجش دارم. خب اینها علامته، مثل تب و دل درد و یا درد عضلانی که میتونه مثلا علامت برسلوز باشه. من باید بگم که در واقع آیا این رابطه آنچنان که من احساس میکنم برای تو هم قابل درکه؟ به عبارت دیگه من این رابطه رو میخوام به عنوان یک رابطه پایدار فرض کنم. آیا تو همین میزان هم میخوای تو این رابطه باشی؟ اصلا خواست او برای بودن در رابطه یا نبودن موضوعی است که باید مطرح بشه، نه این علائم ساده. پس این خورده نگاه میکنم به این که واقعا آیا هوشمندانه دارم راجع به سبب و علت رفتارها صحبت میکنم یا اینکه رفتارهایی که رونمایه قضیه است و من سبب رو یا نگرانم باش روبرو بشم یا اصلا نمیدانم که چه هست و در واقع این رفتارها هر کدوم یک علامت و تغییرشون هم چندان راه به جایی نمیبره، چون انگیزش هایی که در درون طرف مقابل هست که نیاز من ناکام باقی میمونه با توجه به رفتاری که اون میکنه مورد بررسی قرار نگرفته. در حقیقت اینطور که میفرمایید ممکنه انتظاری که ما از شخص مقابل داریم که برآورده نشده، موجب رنجش ما شده، خودش پیامد یک نیاز بزرگتری یا یک دلیل و یک علت بزرگتری باید ممکنه بوده باشه. بله، و اینکه طرف مقابل با چه انگیزشی رفتار میکنه که در من رنجش به وجود میاد یا من چه نیازی دارم به جا یا نابجا. بنابراین سبب شناسی یعنی رفتن به ریشه ها و نه نگاه کردن علائم و نشانه ها. از سوی دیگه وقتی میخوایم رنجش زدایی کنیم با توجه به اون دیدگاه غیر مطلق نگرانه‌ای که بهش تاکید میکنم و همون دیدگاه گورخری، خب طرف مقابل ما که یک پارچه بد و پلید نیست، اون نیاز داره که یه خورده نوازش بشه. بنابراین من وجوه مثبت رابطه رو به اون نشون بدم. اگه رابطه برای من مهم نبود که خب رهاش میکردم. اگر که طرف مقابل برای من درجه از اهمیت نداشت که اصلا رنجشی حاصل نمیشد، من نیازی نسبت به اون نداشتم که بخوام ناکام بشه. حالا که اهمیت داره و من به اون نیازمندم، حالا این نیاز در هر رده‌ای میتونه باشه و هرچه فرارونده تر در واقع رابطه عالی تر، بعد بگم که او چه اهمیتی برای من داره و اندکی نوازش و دیدن نکات مثبت او.
در عین حال گفتم که قسمت اعظم رابطه زبان بدنه. بنابراین فرض کنید که من اخم کردم و دست به سینه نشستم و نگاه هم سلطه‌گرانه بر شماست و میخوام که رنجش زدایی کنم و بگم که من شما رو خیلی دوست میدارم. آیا باور میکنید؟ به طب خیر. بنابراین بد نیستش که پای آینه یه بار تمرین کرده باشم و حالا موضوع زبان بدن که خودش بسیار پیچیده است، زیبا و هیجان انگیز، که از اینجا یه خورده خارج. حالا اینی که میفرمایید که خودش باز یک قدم مثبت، طرف آمده نشسته و میگه با اخم و تخم، البته میگه خب من میخوام رابطمون بهبود پیدا کنه. بعضیا هستن که اصلا فکر میکنن که چه نیازی هست به اینکه با دیگران رابطه خوب داشته باشن. نمیدونم، من بدون اینکه دانش خاصی در زمینه روانشناسی داشته باشم، به نظرم بدیهی و طبیعیه که ما باید بهتره که رابطمون با دیگران خوب باشه. حالا چه دستاوردی میتونه داشته باشه، حتی اگر هیچ هم نباشه، همین رابطه خوب تاثیر میذاره. بعضیا اینطور فکر نمیکنن، اندکن، اما بعضیا رو من دیدم که اینطورن. اصلا چه نیازی هست که من رابطمو با دیگران خوب کنم؟ اصلا میخوام همه دنیا با من قهر باشن. این گرفتار چه چیزیه این فرد؟ خیلی چیزا میتونه باشه. من چی بگم که دقیق باشه؟ میتونه اختلال شخصیت داشته باشه. دست کم بفرمایید که چه کار باید بکنه. اگه اختلال شخصیت باشه که کار من و شما و او نیست. بله. یک روان درمانی میخواد، چون خیلی ریشه‌های قدیمی داره. بله، تازه خیلی اوقات در واقع فیل ریت میگن، یعنی افتش هم زیاده، یعنی اینکه امیدش به درمان. میتونه واقعا اختلال شخصیت باشه، میتونه که در واقع نه وضعیت‌های اضطرابی او باشه، مثلا در بعضی از اختلال‌هایی که شخصیتی نیست میتونه مثلا اختلال اضطرابی باشه و من اینقدر مضطربم که از این طریق از خودم محافظت میکنم با این در واقع باور غیر منطقی که من نیازی ندارم به رابطه و میرم جلو. و یا میتونه که الگوهای ناکارآمد رفتاری باشه. این آخریه واقعا خیلی راحت‌تر قابل تغییره تا اینکه مثلا ما با فردی روبرو باشیم که اختلال شخصیت نارسیسیستیک داره، خودشیفته، مثلا نیازی نمیبینه که در واقع با افراد خانواده یا افرادی که در واقع باشون سر و کار داره رنجش زدایی کرده باشه. این نارسیسیسم که میفرمایید به نوعی تداعی میکنه توی ذهن به حساب خود بزرگبینی توأم با قدرت. آیا واقعا توأم با قدرته یا توأم با به حساب خود ضعیف بینی هم هست؟ اجازه بدید که واردش نشیم، اما حالا که پرسیدید چون بسیار گسترده است. ما انواع نارسیسیسم داریم، میتونه بالا دست باشه، پایین دست باشه، توأم با حقارت و قربانی بودن باشه، توأم با کنترلگری و بالا دست و حتی حمایتگری. بنابراین یا حتی وابسته به جنسیت. نارسیسیسم طیف وسیعی رو در بر میگیره و شاخه بندی مختلفی پیدا میکنه که تمام اینها میتونه باشه. درسته. بعضی هم به نظر خیلی آستانه به حساب رنجششون پایینه. بسیار دیدیم ما توی فرهنگ ما زیاد هست، فرزند میگن که توی فلان مهمونی فلانی اونور رو من نگاه کردم روشو کرد اونور. بعد این باعث اختلاف دو خانواده حتی ممکنه بشه، دو فرد دیگه. حالا بدیهی بوده اون واقعا مخصوصا این کارو کرده یا نکرده. چنین موارد کوچیکی رو خیلی ها هستن که باعث رنجششون میشه. فلانی که این حرفو زد منظورش این بود که مثلا آخرش اینه که منو تحقیر کنه. وقتی که عزت نفس من خدشه داره، یعنی کسی که این حرفو داره میزنه عزت نفسش پایین‌تره، یا بسیار نیازمندم به دیگران، یا وابستگی شخصیتی دارم به دیگران، و یا هنگامی که من مدام دیگران مهم زمان بچگیم رو که با اونها وارد رابطه ای شدم و حقارت رو تجربه کردم روی دیگران اکنون رو اینجا فرافکنی میکنم یا انتقال میدم، مدام میرنجم. بنابراین به این معنا نیستش که اگر من رنجیدم به حقم یا نا به حقم، حق دارم یا ندارم. موضوع اینه که من رنجیدم و با این تکنیک هایی که سعی میکنم امروز برسم راجع بهش صحبت کنم، میخوام که وارد فضای شخصی تو و تو وارد فضای شخصی من و اون دنیای پدیدار شناسیمون بشیم. چه بسا در حین این گفتگو رشد شخصی من و تو حاصل بشه. بنابراین رنجش زدایی نه به معنای متقاعد کردن طرف مقابل برای ناخوب بودن و نه به معنای گرفتن حق و اینکه حق با کیه، بلکه به معنای وارد شدن به فضاهای روانی همدیگه است. ایجاد ارتباطه. از تکگویی و مونولوگویان حرفی و زدن و کنار رفتن به در واقع گفتگو رسیدنه. این گفتگو در واقع رشد کردنه، اتحاد ایجاد کردنه و انسانیت رو تجربه کردنه. خب در یک فضای خانواده
سلطه‌گر و یا مثلا پدرسالار و یا خانواده‌ای که خودش دچار اختلال عزت نفس در درون اعضاست، اعضایی که با هم جفت و جور شدن، کسی دیگه رو کنار گذاشتن، فردی سپر براست و همیشه موضوع سر اون میشکنه و میخوان این ساختار مریضگون رو نگه بدارن، رنجش زدایی واقعا پوسته‌ای میشه غیر واقعی. نه ما نمیخوایم که در واقع بخوایم به کسی ثابت بکنیم که حق با کیه. ما میخوایم وارد گفتگو بشیم و در حین این گفتگو بلکه بتونیم در واقع اون سازش درونی، صلح و در عین حال رشد درونی رو حاصل بکنیم. درست. من دیگه از پرسشام کم کنم، برسیم به همون فنون رنجش زدایی که فرمودیم. بس میگیم که زبان بدنمون متناسب باشه با آنچه که بیان میکنیم. اگر میگم دوست دارم، زبان بدنم نشون بده که دوست دارم. و اگر میگم براتون احترام قائلم که تو کارتون خوب عمل میکنید، زبان بدنم بعد این رو نشون بده. گفتار و کردارمون هر دو نیک باشه. دقیقاً. و البته این که اصلا قابل کنترل نیست، برمیگرده به وضعیت روانی. درست. و این که میگه از تمسخر و تحقیر پرهیز کنید. و این به اون معناست که خب گفتم توی حرفم، به این معنی نیست که کنیم طرف مقابل رو مجاب کنیم و از این تکنیک ها استفاده کنیم. بعضی از کلمات هست که قیدهای مطلق نگری و هر گونه مطلق نگری اگر وارد رابطه بشه فردیت از دست میره. فردیت که از دست رفت، انسانگرایی جاشو به چیز دیگه ای میده. برای من دیگه تو اون فضا رنجش زدایی معنا پیدا نمیکنه. قیدای مطلق منظورتون زبانی هست دیگه. بله، مثل اینکه همیشه دیر میای. مثال هفته پیشی داشتیم که مادر و پسرش، مادر رفته بود دنبال پسرش با ماشین و اون دیر رسیده بود. همیشه، هیچ وقت، هرگز نه، ممکن اصلا روزی یک بار فقط در طول عمرش دیر نیامده باشه. برای وقتی ما مطلق گرایانه نگاه میکنیم داریم برچسب میزنیم و این طرف مقابل رو میبره به این سمت که بخواد دفاع بکنه. گفتگوی رنجش زدایانه میخوایم در حد اقل دفاع باشه. برای این نباید عزت نفس او رو تهدید کنیم یا تمامیتش رو یا وجودش رو و اون دیگه بخواد از خودش دفاع کنه. بنابراین همیشه، هرگز، هیچ وقت به علاوه چرا. به جای چرا بگیم چه شد که، چون چرا از پیام‌های والده. من میگم چرا دیر اومدی یا میگم چی شد که دیر رسیدی. این بحث جالبیه. متاسفانه وقتمون تموم شده. من استنباطم این بوده، یعنی چند سالی دارم فکر میکنم و بررسی میکنم، بیشتر توی ذهنم نگه میدارم. این قیدای به حساب مطلق، همیشه، هرگز، هیچ وقت، بیشتر خانومان توی کشور ما دارن استفاده میکنن نسبت به آقایون. توی دانشگاه میبینم، توی اقوام میبینم اینها. ای کاش یه دفعه بتونیم در مورد این صحبت کنیم. استنباطم درسته؟ من اینطور فکر نمی‌کنم متاسفانه. من گمان به هر حال به چیزایی باید بستگی داشته باشه. وابسته به جنسیت باشه، وابسته به فرهنگ و موقعیت فرهنگی و اجتماعی است که او در زمان کودکی درش بزرگ شده و نگاهش. وقت ما تمامه. بله متاسفانه تمامه. من دو جمله بگم چون بینندگان نگران میشم که این بمونه. بس بنابراین در بیان رنجش زدایانه هدف ما ایجاد ارتباط بهتره در کمترین مقاومت و نگاه ما با اون الگوی رفتار قاطع خواهد بود و نگاه گورخری برای رسیدن به وضعیتی که ما بتونیم فضای ذهنی همو درک بکنیم. ابداً به معنای یک بار گفتگو کردن و حل مسئله نیست. شاید لازم باشه که راجع به مسئله ارتباطی پدر و دختری ماها اونها با هم بتونن که گفتگو بکنن، بلکه به فضای هم نزدیک شن. فضای هر کدوم ذهنی برای خودشون میتونه که امنیت بخش باشه، اما درست و غلط بودنش چیزیست که توسط خودشون تعیین میشه و در ضمن گفتگو به یک وضعیت انسانی دست پیدا کنن که حقوق فردی رعایت بشه. در غیر این صورت رنجش زدایی، رنجش زایی بیش نخواهد بود. بسیار سپاس از شما. بحث روانشناسانه رنجش زدایی رو با هم پی گرفتیم. آقای دکتر خیلی سپاس از شما. برنامه‌های امسال ما به پایان رسید. امیدوارم با شما، البته امیدوارم سال آینده در خدمتتون باشیم، همین بحثو ادامه بدیم. به همچنین و با تشکر از شما و تیم خوب و نوروز هم پیشاپیش گرامی باد و من که دارم کیف میکنم. خواهش میکنم. بله امیدوارم سال خوبی داشته باشید، شاد همراه با خانواده.